चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा, मेरे खुदा. آخه این آبجی فریحه و زنمو میخوان با من و سائم چیکار کنن؟ این دوتا چرا نمیخوان من و سائم ازدواج کنیم؟ یعنی باید این موضوع رو به سائم خبر بدم. اما نه، اینجوری سائم با آبجی فریحه و زنمو دعوا میکنه و اون دوتا بیشتر از پیش با هم بد میشن. پس من چی کار کنم؟ خودم رو به شرایط بسپارم که هر چی میخواد بشه بشه. اما من نمیتونم بدون سائم زندگی کنم. نه من نمیتونم سائم رو از دست بدم. نسیمه بله اومدم. اول فراموش میکنین و بعدش هم سر و صدا میکنین. بفرمایید. حالا که آوردیش تو دستم هم ببندش. امری باشه. ببین نسیمه، این خواسته قلبی پسرمونه و ما باید به خواستش احترام بذاریم. سر میز صبحونه هم راجع به همین صحبت کردیم سعید. شما چی فکر میکنین؟ این که من نمیخوام خواسته قلبی پسرم رو قبول کنم؟ موضوع این نیست. خب چی کار کنم؟ دلم راضی نمیشه. دلت چرا راضی نمیشه زن؟ من ویدا رو همیشه مثل دختر خودم دونستم. آره دیگه نسیمه، این خیلی خوبه که تو اونو دختر خودت میدونی. سعید، شما چرا تلاش نمی‌کنین حرف منو بفهمین؟ من ویدا رو مثل دختر خودم میدونستم. دختر جای خودشو داره، عروسم جای خودش. و تو رابطه ویدا و سائم من اصلا متوجه همچین چیزی نشدم. من همیشه اونا رو مثل خواهر و برادر دیدم. لطفاً اون مثل دخترمه، بذار برام بمونه. چه بهونه غیر معقولی. ببین نسیمه، من این حرفتو قبول ندارم اصلا. تو باید طرز فکرتو عوض کنی. ببین، تنها سائم ویدا رو نمیخواد، بلکه منم اینو میخوام که ویدا عروس این خونه باشه. شما چرا نگران میشین؟ همه چی درست میشه. یه چیزی رو به یاد داشته باش نسیمه، پسر تو خیلی لجبازه. اون این حرفو به هم زده که بدون ازدواج کردن با ویدا اون آمریکا نمیره. پس شما به هم بگین که اگه من سائم رو راضی کنم شما دیگه اعتراضی ندارین؟ نه خیر، اون راضی نمیشه. من گفتم اگه راضیش کنم چی؟ باشه، هر طور که شما مادر و پسر راضی هستین همون کارو کنین. اما من از این موضوع نگرانم، چون نمیدونم برای اون دختر چه خواستگارایی ممکنه بیاد. شما چرا نگران میشین؟ من که گفتم ویدا مثل دخترم میمونه و یه مادر هیچ وقت برای دخترش بد نمیخواد. من تلاش میکنم که براش یه خواستگار خوب پیدا کنم و حتی برای خودمونم یه عروس خوب پیدا میکنم. شما چرا نگرانین؟ نمیخواد نگران باشین. ببین نسیمه، من که سر از کار در نمیارم. به هر حال من باید با شریکم برم خارج از شهر. تو واسه شام منتظر من نباش. باشه، شما هم نگران نباشین. به سلامت بریم. راجو،
کیف منو بیار تو ماشین. خداحافظ. خداحافظ. مواظب خودتون باشین. ویدار عروس خودمون کنیم. هی، چی شده؟ آها، از دوری من گریه میکنی؟ یا واسه عروسی تمرین میکنی؟ تو همیشه انقدر خوشخیالی. آره؟ چون آدم خوشخیال میتونه خوشحال باشه. تو هم یه خورده خوشخیال باش. من نمیتونم مثل تو باشم که با خیال بافی خوشحال باشم. عجب. پس میخوای بگی منی که رویای عشق تو رو دارم خب احمقانه فکر میکنم؟ گفتی عشق؟ آره عشق. عشقه که بینمون یه رابطه قوی به وجود آورده. اون عشقی که الان دلیل زنده بودنمونه. عشق همیشه قربانی میخواد و آدمو وقتی به گریه میندازه که دوتا عاشقو از هم جدا کنه. حالا لازمه همینجوری هی ضد حال بزنی؟ میدونی وقتی حرف از جدایی بزنی چی میشه؟ انگار روحم از بدنم جدا میشه. نکنه تو میخوای من از دوری و جداییت بمیرم ها؟ باشه برش کن، من میرم برات قهوه درست کنم بیارم. اول جواب منو بده. ببین این درست نیست که اینجا تنهایی باهات وایستم و از این حرفا بزنم. لطفاً درکم کن و خودت فکر کن که چقدر عجیب به نظر میاد که من و تو اینجا تنها وایستیم و از این حرفا بزنیم. مامان و بابام کجا؟ اونا ندیدن تو بیای اینجا؟ نمیتونم. من ندیدمشون. شاید بدون تو هیچی رو نمیتونم ببینم. و اگه انقدر از حرف زدن با من ناراحتی من دیگه نمیام باشه؟ خوبه؟ من میرم. باشه به حرفم گوش کن. لطفاً وایستا یکم قهوه بخور. من قهوه نمیخوام. خیلی ممنون. حتی سایم، دیگه نمیخوام خواهش حرف میکنم، بزنم. خواهش ولم میکنم. کن. بابا کجا منو میبری؟ مگه چه حرفی میخوای بزنی؟ یه مسئله کوچیکو میخوام بهتون بگم، خیلی ساده است. چه مسئله ای رو میخوای بهم بگی؟ مامان یه مسئله ساده است. این بهترین فرصته. بابا که قراره دیر بیاد. منم زنم یه فراز رو میگم امروز بیاد. ولی زن داداش قبول میکنه؟ داداش چی شده؟ کجا بودی؟ شاید بدون تو هیچی رو نمیتونم ببینم. و اگه انقدر از حرف زدن با من ناراحتی من دیگه نمیام باشه؟ هی میای و میری، حتی حالم هم نمیپرسی. الان نه آبجی، اصلا حوصله ندارم، ببخشید. حالا تو بشین. چی شده بابا؟ چی شده؟ چرا حوصله نداری؟ به نظر من که با ویدا دعوا کردی. نه چیزی نشده. اینجور به نظر میرسه که خیلی دعوای شدیدی داشتیم. واسه همین ویدا پیش من اومد و بهم گفت زنمو جان این انگشتر رو به سایم بدین. انگشتر خوشگلیه. تو به ویدا داده بودی؟ آره، اشتباه کردم دادم. ببخشید. اشتباه کرده. الهی عزیزم.
چی شده دخترم؟ انقدر ساکت و غمگین وایستادی؟ دوباره با سائم دعوا کردی؟ اون چرا با عصبانیت رفت؟ اعصابش خورد شد. شما که میدونین مثل بچه ها سر هر چیز قهر میکنه. من از حالت با خبرم. مامانتم مثلا. با خوشحالی دلم خوشحال میشه و با غمت دلم میشکنه، میفهمی؟ مامان من چطور بهش بفهمونم؟ اون اصلا نمیخواد حرفمو قبول کنه. آخه چطوری بهش بگم؟ اونو که بالاخره میفهمونی، ولی به خودت چجوری میقبولونی؟ مامان من قبول دارم. من قبول دارم که عشق ما دوتا رو به هم وصل کرده، اما عشق خیلی با ارزشه، مگه نه؟ احترام میخواد و احترام انتظار داره. اگه سائم با لجبازی آبجی فریحه و زنم رو راضی کنه، بازم نمیتونم اونو احترامو داشته باشم. ویدا دخترم، منم از همین مسئله نگرانم. زن داداش نسیمه نمیخواد از ته دلش تو رو قبول کنه. شما راست میگین. اون میتونه منو توی خونه خودش قبول کنه، ولی تو دلش نه. شما لطفاً خودتون به سائم بفهمونین. من نمیتونم اینو بهش بفهمونم. باشه، من تلاش میکنم بهش بگم. ای بابا، کجا میری؟ هنوز حرفم تموم نشده. نکنه فراموش کردین امروز امتحان دارم؟ من واقعا فراموش کردم که امتحان عملی داری. برو قربونت برم، برو عزیزم، برو. خداحافظ. در پناه خدا. زن داداش زینب، کجا این؟ زینب؟ بله زن داداش. میخواستم یه حرف خیلی مهمی بهتون بزنم. باشه زن داداش، بفرمایید بشینین. بشینین. بله بفرمایید. ببین، با این حرفی که اومدم بهت بزنم باهاش مخالفت نکن و هیچ بهونه‌ای هم نیار. دوست ندارم بشنوم که ویدا قراره درسشو بخونه و هنوز زوده که ازدواج کنه. ببین، خواستگار خوب همیشه پیدا نمیشه و خدا بهت مهربونی کرده و کیو برامون واسطه قرار داده؟ فریحه رو. زن داداش، شما هم درست میگین، اما جاوید الان قصد نداره که ویدا رو شوهر بده. منظورت اینه که نظر تو و جاوید هنوز مشترک نیست؟ نه زن داداش، مسئله این نیست. دقیقا همینه. خواسته دل شما و خانداداش دقیقا چیه؟ من خیلی خوب میدونم. منظورم اینه که سعیدم همین نظر رو داره و منم اینو میدونم که ویدا و سائمم همینو میخوان. اما زن داداش به هیچ وجه ممکن نیست. چرا زن داداش؟ واسه این که من ویدا رو همیشه دخترم دونستم. همه شما چرا میخوای اونو عروسم کنین و رابطه ما رو خراب کنین؟ ببینین، سعیدو که من فهموندم و سائمم میفهمه اگه شما بخواین. من از من همچین کاری ساخته نیست. ببین زینب، تو میتونی به سائم بگی که تو و داداش هیچ وقت راجع به ازدواج اون و ویدا فکر نکردی و واسه خواستگار جدید رضایت داری. بابا، من امتحان عملی دارم، میرم دانشگاه. شما دعا کنی. برو دخترم، انشالله موفق باشی. خداحافظ. خداحافظ. سلام علیکم. سلام. علیک السلام. چطورین داداش؟ خدا رو شکر. من میرم براتون آب بیارم. چطورین زن داداش؟ من خوبم، شما بگین. قراردادی امضا کردین؟ آره، انشالله خیلی زود امضا میکنیم. خیلی عالیه. زینب خانم،
از زن داداش پذیرایی نکردی؟ آره الان برای هر دوتون چایی نه خیر میارم. زن داداش، چای رو عصر میخوریم. و در ضمن شما نیازی نیست نگران چای اینا باشین. من به کریم همه سفارشاتو کردم واسه دعوت عصر. زن داداش امروز مهمون داریم؟ آره داداش، از خواستگار میاد ویدیو رو ببینه. زنمای فراز قراره بیاد. آدمای خوبی هن. پسرشون هم باهاشون میاد. خیلی پسر خوبیه. شما اونا ببینین و باهاش حرف بزنین. هر سوالی که میخواین ازش بپرسین. راحت باشین. خب زن داداش من میرم. عصر همو میبینیم. زن داداش چرا نگرانی؟ مطمئن باش فقط حرف نمیزنم بلکه ثابت میکنم. به کریمم همه سفارشاتو کردم. اون حواسش به همه چی هست. نیازی نیست نگران باشین. ویدا مثل دختر خودمه. اصلا نیازی نیست نگران باشین. همینطور شما. از این استفاده کنین. بفهمین داخل. بیا هیچی نمیشه. چند میلی خونو که هر آدمی میتونه اهدا کنه. اما من هیچ وقت خون اهدا نکردم. شما پزشکی؟ بله خوشحالم که میبینمت. بیاین خونتون رو تست کنه. منظورم اینه که گروه خونیتون رو بدونیم. من گروه خونیمو میدونم چون هر سال خون اهدا میکنم. گروه خونیم آی مثبته. شما هم گروه خونیتون رو میدونی؟ نه خیر، من اولین بار خون اهدا میکنم. خب اشکالی نداره، الان خودم ازتون خون میگیرم. بفهمید بشینید. چکش میکنم. نه با این دردم میگیره. با این هیچی نمیشه. خب استرس نداشته باشین. شما این سوزن رو بکنید تو انگشت من. نه من اشکالی نداره، من امتحان میکنم. حالا اینو بزنید روش. زود باشین. خیلی خوب، من فکر میکنم گروه خونیتون او مثبت باشه، اما خب اینو اینجوری نگه. خیلی آدم بدی هستی. شما باید یه خورده منتظر بمونید تا گروه خونیتون معلوم بشه. لطفاً داخل منتظر شید. तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा بفرمایید شهید. چی شده؟ چرا ناراحتی؟ حالا متوجه شدین که حدسم در مورد زن داداش نسیم اشتباه نبوده؟ نمیدونم که چرا این کارو میکنه. مسئله به این واضحی رو شما نفهمیدین؟ اون نمیتونه سائم و ویدا رو حتی برای یه لحظه با هم دیگه ببینه. قصدش هم اینه که ما رو دلیل جدایی اون دوتا کنه، که سائم از همون متنفر بشه تا اون دیگه نه رغبت کنه به همون نگاه کنه، نه رغبت کنه پیشمون بیاد. میفهمی؟ خودتون ناراحت نکن. مطمئن باش ما درباره آینده دخترمون خودمون تصمیم بگیریم. و اونایی که عصر میان، اونا چی؟ فکر کن مهمونن و ازشون پذیرایی کن و بدون امید دادن بهشون مرخصشون کن. فریحه میگفت که پسرشم قراره باشون بیاد. شما میایین اونا رو ببینین؟ بذار عصر بشه، اگه نیاز شد میبینمش.
باش ببینیم از چه اتفاقی میفته. اوف خدایا چه روز پرمشغله‌ای بودا. اول امتحان بعدم اهدای خون. آره چه دکتر بی‌ادبی هم بود. اینقدر محکم سوزنو تو انگشتم فرو کرد که هنوزم درد داره. فکر کنم اونا اومدن. چی کار کنیم؟ مؤمنه هرچی بشه من نمیخوام برم پیششون. باشه تو نگران نباش، برو داخل. من به داداش سایم زنگ میزنم میام. باشه اما تو حواست به همه چی هست نه؟ آره تو نگران نباش. الو داداش سایم، شما کجایین؟ یه مسئله مهمیه واسه ویدا خواستگار اومده. زود بیاین اینجا. چی شد؟ ویدا تو نگران نباش، من به داداش سایم زنگ زدم، اون الانا میرسی. خوبه. ویدا لطفاً آبروی منو حفظ کن. به خاطر من یه بار برو ببینشون. آبجی فریحه چرا این کارا رو میکنین؟ من نمیخوام ازدواج کنم. بابام بهتون گفته که نمیخواد من الان ازدواج کنم. عمو جان و زنمو تقریبا از این وصلت راضی هن. مزمل پسر خوبیه، مطمئنم تو هم خوشت میاد. بیا با من لطفاً. آبجی فریحه لطفاً بهش فشار نگیرین لطفاً. مؤمنه تو دوست ویدایی و من خواهرش. من خوبی و بدیشو خیلی خوب میدونم. بیا دیگه زود باش، بیا بدو زود باش. بیا دختر. بشین. مزمل من داشتم فکر میکردم تو و ویدا با هم حرف بزنین. اگه اینجا راحت نیستین برین تو حیاط حرف بزنین. فریحه دخترم وقت غذا شده، من غذا بکشم ره؟ نه انشالله یه وقت دیگه. الان واسه کار خیر اومدیم حرف بزنیم. ببین زن دادش زینب، از طرف ما که قبوله. حالا شما اگه میخواین تحقیق کنین میتونین انجام بدین. تحقیق واسه چی؟ دخترمون فریحه تو خانواده شما عروسه، ما از طرف شما خیالمون کاملا راحته. باشه پس فعلا با اجازتون میریم. دفعه بعدی انشالله واسه یه تعیین تاریخ نامزدی و اینا میاییم. این کارا لازم نیست، مستقیم عقد کنن. چند روز دیگه قراره که واسه سایمم زن بگیریم و من میخوام که مراسم ازدواج هر دوشونو با هم برگزار کنیم. چطور زن داداش؟ خوب نیست؟ ویدا چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ چیزی شده؟ اینا میخوان منو نامزد کنن. چی؟ ببینم اون کیه که فکر میکنه میتونه با تو ازدواج کنه. اینجوری نمیشه. لطفاً با من بیا. نمیشه. خب خواهر ما دیگه کم کم میریم. خیلی خوش اومدین. اینجا چه خبره؟
شما همه چی رو میدونستین. پس چرا؟ همتون خوب به حرف من گوش کنین. ویدا فقط مال منه. اون ازدواج میکنه ولی فقط با من. دیگه بحثی نمونده. بابا با این کاری که این کرد دیگه من اصلا نمیتونم تو روی کسی نگاه کنم. این چه جور داداشیه؟ کمر همت بسته زندگی همه رو به هم بریزه. من هیچ کاری نکردم. این پسر رو ببینین، رفتاراشم ببینین. با وجود اشتباهی سریم از کارش پشیمون نیست این پسر. وقتی اشتباهی نکردم چرا باید پشیمون باشم؟ نسیمه، تو با فریحه برو، من با سائم حرف میزنم. بریم. همتون خوب به حرف من گوش کنین. ویدا فقط مال منه. اون ازدواج میکنه ولی فقط با من. حالا دیگه چی میخوای؟ آبروی منو که جلوی همه بردی. من عمدن این کارو نکردم ویدا. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. قلب تو، عشق تو به جز خودت به هیچ کس فکر نمی کنی. من پیش قلبم ناتوانم ویدا و قلبم پیش این عشق ناتوانه. این عشق الان به دلیل زنده بودن یا دلیل مرگم تبدیل شده. من میخوام این گره ها از بین ببرم سائم. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرم رو به خاطر من بی‌آبرو کنه. آبرو برای من مهمتر از عشق سائم. یعنی من برات ارزشی ندارم ویدا؟ کافی، دیگه تموم شد. من و تو از الان فقط یه پیوند داریم. اونم اینه که ما فقط دخترم و پسرمو هستیم. تو منو فراموش کن و هیچ وقت در مورد ازدواجمون فکر نکن. و اگه این کارو نکنم چی؟ اینجوری مطمئن باش جنازه‌مو میبینی. ویدا ویدا من میدونم سائم حتما با حرف شما رو قانع کرده. اون خیلی خوب بلده حرف بزنه. چه نیازی بود شما دوتا اینقدر عجله کنین آخه؟ من واسه یه شب خارج از شهر رفتم. واسه چند ماه نرفته بودم که شما دوتا نقشه کشیدین ویدا رو سری شوهر بدین. چه رسمشه؟ سعید جان من هیچ عجله‌ای نکردم. از وقتی فریحه ازدواج کرده مامان مزمل از ویدا خوشش اومده. از همون وقت هم میخواد عروسش بشه. واقعا؟ ولی تو این موضوع رو هیچ وقت به من نگفته بودی. زن داداش زینب و داداش جاوید همه چی رو میدونستن. اونا با رضایت خودشون اومدن. منظورت اینه که زن داداش زینب و داداش جاوید میخوان ویدا رو به یکی دیگه بدن؟ آره اونا همینو میخوان. خیلی خب من خودم فردا باهاشون حرف میزنم. شما با اون چه حرفی میزنین؟
شما باید به فکر دختر خودتون فریحه باشین که جلوی اونا اینقدر شرمنده شده. ما از اونا چطور معذرت بخوایم؟ زینب چی شده؟ حالتون خوبه؟ زینب من حالم خوب نیست. خیلی درد دارم زینب. ویدا! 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 ویدا دخترم! ویدا! دخترم زود بیا! بابا دلش خوب نیست! ویدا! بیا کمکت میکنم. ویدا! زینب مامان واقعا که باز فشارتون رو بردیم بالا؟ پسرم چی بهت بگم؟ نگرانی واسه رفیه برام روز نذاشته. واسه رفیه چرا نگرانی؟ اون که از بچگی به اسم فاروق بوده دیگه. خب اشکالی نداره، بهم بگین کی میاد، من خودم باهاش حرف میزنم. پسرم مشکل منم همینه. باور کن اصلا یه روزم نیست که به داییت زنگ نزنم. اما اون هر بار عذر و بهونه میاره. حالا چی کار کنه؟ خب دایی چی میگه؟ چی میخواد بگه؟ اون میگه که قبل از 3-4 سال اونا نمیتونن بیان و نمیتونه ازدواج کنه. حالا تو بگو. بعد رفیه همینطور منتظر فاروق بشینه؟ این چه مدلشه؟ همینو میگه. حالا ببین اون از بچگی با فاروق نامزد شده و وقتی من به داییت گفتم اون گفت که دوران نامزدی بچگی الان گذشته. الان پسر با رضایت خودش ازدواج میکنه. حالا من چی بهش بگم؟ مسئله به این بزرگی چطور میتونه اینقدر راحت بگه؟ من باشون حرف میزنم. جواب نمیده. نگران نباشین، من خودم باشون حرف میزنم. آره حرف بزن، من دلم آروم میگیره. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा।